به نام خدا، سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد پاکسازی خودمون یا محیط زندگیمون با آب قرآنی توضیح بدم. اینکه برای موارد مختلف چه آب قرآنی باید مصرف بشه و چه آیات و اذکاری خونده بشه مهمه تا قدرت بگیره و انشالله چه جزئیاتی رو باید رعایت بکنیم تا نهایت بهره‌مندی رو ببریم. خیلی وقتا ما توی زندگی دچار سنگینی میشیم، مثل سنگینی ناشی از موجودات ماورایی مثل اجنه ها، افریت ها و غیره، یا سنگینی ناشی از محیط، اتفاقات، سنگینی ناشی از یه سری آدم ها، چشم زخم، حسادت و خیلی مسائل دیگه. یا ممکن اصلا خیلی هم سنگین نباشیم، فقط بخوایم بیشتر پاکسازی بشیم و فرکانسمون بالاتر بره. وقتی انرژی منفی وارد بدن و حاله ما میشه، هم جسممون خسته تره و هم ذهنمون کندتر کار میکنه و هم اینکه فرکانسمون پایین میاد. از قدیم یکی از روش‌های پاکسازی که خیلی از عرفا، مدیوم‌ها یا انرژی کارها کلاً استفاده میکردن، همین استفاده از آب قرآنی هستش. حالا آب قرآنی اصلا چی هست؟ آب قرآنی آبیه که روی اون آیات قرآن کریم خونده شده باشه. چرا آیات قرآن؟ چون آیات قرآن کلام خداست و بالاترین فرکانس نوری و انرژی پاک کننده رو داره. وقتی آیه‌ای خونده میشه، ارتعاش اون آیه توی آب ثبت میشه. چرا؟ نکته مهمش اینه که چون آب خاصیت ذخیره انرژی و ارتعاش رو داره، مثل یه حافظه. همونطور که دانشمندا گفتن، آب میتونه اطلاعات و فرکانس ها رو توی خودش ذخیره بکنه. پس وقتی که شما میاد روی آب قرآن میخونید، آب تبدیل میشه به یک موجود زنده انرژیایی که فرکانس نوری و انرژی پاک کننده داره. چرا آب قرآنی به نظرتون اینقدر قدرتمنده؟ آب به طور طبیعی یه عنصر زندگی و پاکسازیه. خب هم جسم رو تمیز میکنه و هم کالبدهای انرژی یا همون اصطلاحاً روح رو. حالا وقتی که این آب با انرژی آیات الهی پر میشه، دیگه یه مایع معمولی نیست، بلکه میشه یک ابزار ماورایی و انرژیایی برای دفع انرژی های منفی، باطل سحر، دفع اجنه و خیلی موارد دیگه. اما بریم سراغ قسمت عملی ماجرا و اینکه آب قرآنی رو اصلا چطور درست بکنیم. چیزی که متاسفانه خیلی از افراد اونجور که باید رعایتش نمی‌کنن و پاکسازی هاشون معمولا ناقص میمونه یا کم اثرتر میشه. خب ببینید، اول اینکه شما باید یک ظرف تمیز و خالص انتخاب بکنید و دوم اینکه بهتره آبی که استفاده میکنید آب معدنی باشه. خب چرا؟ چون آب معدنی فرکانس بالاتری داره، کمتر دستکاری شده و طبیعی تره. ولی حالا اگر آب معدنی تو دسترستون نبود یا تهیه‌اش براتون سخته، میتونید از آب معمولی شیر هم استفاده بکنید، مشکلی نداره. بعد از این مراحل خب ما بایستی یه سری آیات و اذکار رو روی اون در واقع روی اون ظرف، در واقع خود آب داخل ظرف بخونیم دیگه. حالا فاصله دهانمون با ظرف چقدر باید باشه؟ این سوال ممکنه که برای خیلی‌ها پیش بیاد و خب برای خود منم خیلی وقت پیش اومده بود. بهتره که دهانتون موقعی که دارید آیات و اذکار رو میخونید به لبه لیوان یا لبه ظرف خیلی نزدیک باشه. در حد بهتون بگم 5 سانت تا نهایت مثلا 7-10 سانت بهترین حالتشه. دقت کنید، بهترین حالتشه، نمیگم موارد دیگه اثر نداره. خب این حالت قوی تره. ببینید دوستان، این بحث خیلی چالشیه و من خیلی خوب تو این زمینه واقعا تحقیق کردم. انرژی ذرات نفس و خود اون آیاتی که دارید میخونید وقتی که با هم ترکیب میشه، بهتر انرژی اون آیه توی آب ثبت میشه. یعنی ساده تر بخوام بهتون بگم، وقتی که نفس همراه با آیات همراه میشه، انرژی توی اون آب بهتر منتقل میشه و مستقیمتر منتقل میشه و موندگارتره و قدرتمندتر اون آب. مورد بعد که اینم یه خورده چالشیه، اینه که بعد از خوندن حالا آیات و اذکار در انتهاش یه بار یه فوت روی آب بکن. چرا؟ برای اینکه مطمئن بشی که انرژی و نفست همراه با ارتعاش صدا وارد آب شده. متوجه؟ اینم مهم و اثرگذاره و قدرتش رو بیشتر میکنه. مورد بعد این که اون ظرف یا لیوان یا هر چیزی که میخوای باش آب قرآنی رو درست بکنی روبروی دهانت بگیر. مثلا به این حالت، یعنی اگه مثلا دست من لیوان باشه این حالت. ظرف هم دوستان حتما درباز باشه،
با ظرف دربسته نمیشه. یعنی باید مستقیما اون انرژی نفس شما، اون انرژی درون شما به همراه آیاتی که میخونی با آب برخورد بکنه. این حالت بهترین حالتشه، متوجه؟ قوی ترین حالتشه، شاید انرژیش 10 برابر میشه در این حالت. اینم دلیل علمیش رو بخوام بهتون بگم، به خاطر اینه که ارتعاشات آیات رو اینجوری آب بهتر به خودش جذب میکنه و اصطلاحاً اون کریستال‌هاش قوی تر شکل میگیرن. این که یه عده‌ای هم با فوت کردن مشکل دارن به خاطر دلایل بهداشتیشونه و میگن که خب ممکنه که بزاق دهان ذرات بزاق هم وارد بشه، ولی خب وقتی که شما خودتون میخواید اون آب رو مصرف کنید که ذرات بزاق برای خودتون که بزاق خودتون که مشکلی نداره. ببینید دوستان، خیلی از عرفا میگن که اون فوت ملایم، ببینید گفتم فوت آروم دیگه، نه یه فوت خیلی شدید، فوت آروم نه تنها مشکلی نداره بلکه خیلی هم مهمه. خب و انرژی اون در واقع آیات بهتر اینجوری منتقل میشه وقتی که ترکیب میشه با انرژی درون شما. اصلا ما تو قرآن هم داریم دیگه، میگه که من نفخت فیه من روحی، خداوند میفرماید که من از روح خودم در او دمیدم. یعنی چی؟ یعنی به این شکل انرژی الهی رو انتقال داد. اونایی که چشم سومشون هم فعاله اگر دقت بکنن، وقتی که به آب فوت میکنید یعنی انرژی خودتون رو هم ترکیب میکنید، یعنی نفستون رو، حالا اگرم فوت نکرده باشید یه جوری در واقع سعی کردید که نفستون هم برخورد داشته باشه، حاله اون آب هم مقداری نورانی تر میشه. اگر که روش زوم بکنید این رو متوجه میشید. اما چه زمانی بهترین زمان مصرف آب قرآنیه؟ بهترین زمان مصرفش بعد از نماز هاست. چرا؟ چون تازه پاک و سبک شدی. یا اگر میخواید یه خیلی بالاتر انرژی دریافت کنی، سحرها قبل از اذان صبح، اون موقع واقعا فوق العاده است چون فضا پر از نور و موجودات نورانیه. همچنین شب‌های جمعه و خود روز جمعه فرکانس زمین هم بالاتره و اینا مواقع خوبیه که از آب قرآنی مصرف کنی. هرچند محدودیتی نداره، اگر پاکسازیت شدیده میتونی در روز چند بار حتما مصرفش بکنی. به نظر من خیلی هم مفید میتونه برات باشه. در مورد ظرفی که باش آب قرآنی درست میکنی، اینم دقت کن که ظرفت حتما یا شیشه‌ای شفاف باشه یا استیل تمیز. ظرف پلاستیکی استفاده نکن چون یه خورده انرژیش رو ضعیف میکنه. من خیلی یارو دیدم توی ظرف پلاستیکی اینو استفاده میکنن که خب خودش دوباره متاسفانه انرژی رو میاره پایین و تاثیرش رو کمتر میکنه. مورد مهم دیگه اینه که فقط خوندن کافی نیست دوستان، هر بار نیت کن و اینو به زبون بیار. این خیلی در واقع اثر داره، خیلی قدرتمندش میکنه و انرژی و ارتعاشات رو شکل میده، هم برای اون آب و هم ارتعاشات درونی خودت رو نسبت به واکنشی که نسبت به اون آب قرآنی داره. در مورد مدت موندگاریش هم بهتون بگم، ببینید آب قرآنی زنده است ولی اگر زیاد بمونه انرژیش کم میشه، پایین میاد و معمولا اگه بخوام یه بازی رو بهت بگم که تو این بازی مطمئن باشی ازش، بازی 3-4 روزه در نظر بگیر، نهایت دیگه 4 روز و بعدش دیگه بهتر که دوباره و تازه درست بشه اون آب قرآنی. بعضیا توی آب قرآنیشون نمک میریزن و علتش هم اینه که میخوان که جذب انرژی منفی کنه. خب این مشکلی نداره. بعضی هم گلاب میریزن به خاطر اون فرکانس عشق الهی و آرامش بخشی که داره و اینا هم خیلی خوبه. یعنی آب قرآنی که درست میکنید قبلش این موارد رو اضافه بکنید و بعد اون آیات و اذکار رو روش بخونید. خب حالا این آب قرآنیمون رو به فرض تهیه کردیم. البته آیاتی که باید بخونید و جدا در مورد هر موضوع در ادامه ویدیو خدمتتون عرض میکنم. خب این آب قرآنی رو ما به چه شکلایی میتونیم استفاده بکنیم؟ اولین حالت اینه که اون رو بنوشیم، آبو بخوریم و تو این حالت انرژیش وارد خون ما، خصوصا سلول ها و کالبد های انرژی ما یا همون روح ما هم میشه و باعث میشه که انرژی های منفی بدن از بین بره، انرژی های تاریکی از بین برن، اون اتصالات تاریکی، اتصالاتی ممکنه یه سری موجودات به شما زده باشن برطرف بشه و کلا احساس سبکی بیشتری بکنید، احساس آرامش بیشتری بکنید. اینا اثراتشه وقتی که میخوریم. یه مدل دیگه استفادهش هم اینه که ما اون آب قرآنی رو روی صورت و بدن خودمون بپاشیم. حالا زمانی که میخوایم خودمون رو پاکسازی کنیم. در مورد محیط و خونه بدن عرض میکنم خدمتتون. خب ببینید فرق این دوتا چیه؟ از چه اثر انرژیایی متفاوتی دارن؟ وقتی که شما آب قرآنی رو میخورید، عرض کردم خدمتتون، ارتعاشش میره توی سلول ها و بدن و وجود
مادی و در واقع انرژیاییتون و اثرش موندگارتر و عمیق‌تره. خب و مثل این میمونه که انگار یه نوری از درون شروع میکنه به پاکسازی، یه پاکسازی از درونه. اما وقتی که شما میای آب قرآنی رو روی صورت و بدن میپاشی، اینجا هدف تمیز شدن حاله و لایه‌های بیرونی انرژیه. متوجه شدید؟ و یه جور پاکسازی از بیرونه و خیلی برای دفع موجودات ماورایی و دفع یک سری موجودات چسبنده مثل انرژی خارها که خب خیلی باعث سنگینی هم میشن، تو این زمینه بسیار موثره و خیلی خوبه که مقداری از آب قرآنی رو همیشه به صورت و ناحیه پشت گردن که یکی از مدخل‌های ورود انرژی منفی به کالبدها هست حتما مد نظر داشته باشه. یعنی به صورتتون بزنید، مقداری به پشت گردنتون بزنید یا به نقاط دیگه بدن هم اگر بپاشید خیلی هم عالیه. برای پاکسازی خونه هم اگر که حس میکنید که انرژی منفی زیاده، یعنی دعوا، تنش زیاده یا حس یه انرژی غریبه دارید، یه موجود ماورایی حس میکنید توی خونه، از یه بابتهای سنگینه، میتونید در واقع آب قرآنی رو بپاشید روی دیوارها و کنجها. توجهید فقط بالاتر از کف باشه که وقت خدای نکرده لغت نشه که بی احترامی هم نشه. پس روی دیوارها و گوشه های خونه، حالا کنج ها، چه اتاق، چه پذیرایی، چه هر جای دیگه میتونید آب قرآنی رو بپاشید برای پاکسازی خونه. خیلی از مدیوم های قدرتمند با همین آب قرآنی خیلی از این اتصالات تاریکی یا اون بندهای ریز و اتری انرژی های منفی رو پاکسازی میکنن و اونها رو از وجود خودشون جدا میکنن و یه پاکسازی خیلی راحتی میتونید انجام بدید با آب قرآنی. پس آب قرآنی رو حتما جدی بگیرید. همه کلام الهی، همه قرآن نور و فرکانس فوق‌العاده است، اما یک سری آیات اثرات خاصی دارن، متوجهید، و تأثیرات خاصی دارن که اونها رو ما باید مد نظر قرار بدیم. و حالا من دونه دونه برای انواع مشکلات بهتون میگم که چه سوره ها و چه اذکاری رو باید با اون آب قرآنی بخونید تا انشالله بهترین نتیجه رو بگیرید.